شیک داشتیم زندگیمونو میکردیم که یهو این خبر اومد. شنوندگان عزیز توجه فرمایید. خرمشهر، ببخشید اون یه چیز دیگه بود. چی گفت؟ شنوندگان عزیز توجه فرمایید، رفتیم ماه. آره تو سالهای 60-70 میلادی بود که ناسا یهو اعلام کرد که برابچه جمع کردیم انداختیم کف آپولو، میخوایم بریم ماه یه دور بزنیم، 4 تا دافولی شماره بازی کنیم و بیایم دوباره زمین ببینیم اصلا دافولیای اونجا به درد میخورن یا نه، مثلا گفتم اندرزگو دور بزنه بیاد. از اونجایی هم که یه سری آدما هستن که کلا همیشه با همه چی مخالفن، یه جرقه‌ای تو ذهنشون زد که ناسا داره به ما دروغ میگه، داره ما رو خرفرض میکنه، اصلا کسی ماه نرفته، کلی هم مدرک داریم که ماه نرفته. اما دلیل کلا این ایرادا چی بود؟ ببین اون موقع زمان جنگ سرد و اینا یه رقابت خیلی فشرده بین آمریکا و شوروی بود که برن فضا، یعنی چجوری الان مثلا انرژی هسته‌ای یا همجوشی و اینا خیلی تاپ همه دنیا میخوان اولین نفر بهش برسن. اون موقع بین شوروی و آمریکا که ابرقدرت‌های اون موقع بودن، اینا چراغه، یه جنگی بود که کی زودتر به فضا میره و اونجا مثلا مستقر میشه. حالا اکثر کسایی هم که از سفر ناسا به ماه ایراد گرفتن اکثرا از سمت شوروی موروی بودن، یعنی نویسنده های اونا و اینا ایراد میگرفتن که یه جورایی میشه گفت که یه شاکله سیاسی هم توش هست این مخالفت. ولی یه سری آدم هم مثل من نشستن فکر میکنن سیاستمدارا روده راست تو شکمشونه گرفتن خط و دارن میرن ها. ما تا چی ما رفتیم تو یه سری ایراد گرفتن که بهتر از زبان خودشون بشنویم. سلام عرض میکنم خدمت همه بینندگان محترم، پروفسور ایرادگیر هستم. اومدم بگم آقا ناسا داره سر ما کلا میذاره، گول نخوریم، اصلا نرفتیم ماه. چطور رفتیم ماه دیگه نمیریم ماه؟ ها اینا یکی برای من توضیح بده چرا دیگه بعد از اون سال که ماه نرفته؟ همین بغل دیگه نزدیکمونه. بعد اصلا یه عکس گرفتم پرچمه داره تکون میخوره تو ماه. مگه جو داره که پرچمه تکون بخوره ها؟ مگه جو داره که پرچمه تکون بخوره؟ یا اصلا اینو بذارم کنار، مگه ماه نیست؟ چی شده؟ مگه تو آسمون نیست؟ مگه زمین کروی نیست به گفته بعضی از شماها؟ ها چرا ستاره نیست دیگه اونجا؟ چرا نیست؟ تو عکسایی که از منتشر شده هیچ ستاره این نیست. اینا رو به من توضیح بدین، میریم سراغ ایرادای بعدی. اینکه چرا پرچم تکون میخوره اینجوری شق و رق وایستاده. یعنی 2 تا سرچ تو یوتیوب بزنین این فیلمی که آرمسترانگ داره پرچم این آمریکای کثافت رو اینجوری با دستش صاف میکنه که بکوبه تو زمین هست. یعنی اون پرچم آره جو نیست که تکون بخوره، جاذبه ما هم خیلی کمه، اینجوری نیست که ول کنی شده بیفته پایین. پرچم قشنگ با دستش صاف میکنه میکوبه زمین، تو همون حالت میمونه. اما اینکه چرا ستاره‌ای تو عکسایی که از ماه گرفتن مشاهده نشده؟ ببینید خب ما هممون میدونیم ماه 2 ور داره، یعنی یه دونه پشتشه، یه دونه هم یارو افتادم که میگفت خورشید پشتش به ماست. ماه 2 تا سمت داره دیگه، یه سمت روشنش که همیشه سمت ماهه، یه سمتش هم همیشه تاریک، یعنی همیشه تاریک که نه، یه سمتش هم پشتش که هیچ وقت ما نمیبینیمش اونو. خب یه چیزی که بود اینا مجبور قسمت تاریک ماه که کسی وجود نداره بره، چون اصلا چی نمیبینی، سرده، چون جو نداره دماش خیلی سرده. برعکسش هم همین ورا قسمت روشن ما هم خیلی گرمه. برای همین یه جوری برنامه ریزی کرده بودن که سفرشون بیفته مثلا تو موقع‌هایی که آفتاب تو کمترین شدت تابشی خودشه، یعنی دما زیاد بالا نباشه که این بد به خداها جزغاله بشن اون بالا. تو روز میرفتن، یعنی حالتی که خورشید داشته به ماه میتابیده. خب ما همین الان خورشید داره به زمین میتابه، آسمون ستاره ها رو نمیبینیم دیگه. شما وقتی جو نداری کسی هیچی نمیبینی، خورشید داره اینجوری پروژکتور 220 گرفته رو داره تا دست فرو تو نورو، چی رو می‌خوایم بالا تو ببینی؟ و اینکه میگن چرا ما دیگه ماه نمیریم، خب جوابش کاملا مشخصه. اندرزگو نیست که مثلا من بندازم با ماشین برم دور بزنم برگردم بیام خونم ماهه، کلی فاصله داره از زمین. متریال خاصی هم اونجا نداره که مثلا من بگم اوکی مثلا زمین نابود شده میخوام برم اونجا زندگی بکنم، برم از اونجا استخراج بکنم چیزی بردارم بیارم. البته که یه سری عناصر داره که مثلا ما میگیم عناصر خاصی انا فلان و اینا، ولی خب هنوز انقدر تکنولوژی ما پیشرفت نکرده که بتونیم بریم از اون منابع ورداریم بیاریم اینجا استفاده بکنیم. برای همین
نمیصرفه بریم. خب برای چی الکی؟ خب یه بار رفتن قدم زدن روش دیگه، الان بریم باز همونه. اینم لا پراندز بگم، یه جا خونده بودم که ناسا قراره همین 2-3 سال اخیر یه نفر رو 2-3 نفر رو بفرسته دوباره ماه. حالا باید ببینیم که برنامه‌ها طبق برنامه پیش میره یا نه. نه من حرفای شما رو قبول ندارم. اینا همش توطئه دشمنه و توطئه افرادیه که میخوان ما رو کنترل کنن، ما رو داخل ماتریکس نگه دارن و یه جوری باشه که مثلا ما نفهمیم دور و برمون چه خبره، اما ما باهوشتر از این حرفاییم، ما میدونیم دور و برمون چه خبره. اونا رو گفتی اینو جواب بده ببینم. چطور تو همون سالی که ناسا رفت ماه، توی هالیوود داشتن راجع به ماه فیلم میساختن، از کجا معلوم؟ از همون قطعات و تکنولوژی استفاده نکردن برای اینکه برن ماه، یعنی ماه رفتن رو نشون بدن. ها اینو میشه به من بگی؟ یا یه مورد دیگه که خیلی منطقی ما رد میکنیم رفتن به ماه، و این که چجوری میشه رد پایی که از فضانوردا توی ماه مونده با چکمه هاشون فرق داره؟ اینو به من توضیح بده، تو مردی اینو به من بگو. اینکه صنعت فیلمسازی هالیوود قویه که کسی اصلا شکی توش نداره و واقعا یکی از قوی ترین، شاید بگم قوی ترین صنعت فیلمسازی دنیاه. توی اون سالا داشتن راجع به ماه فیلم میساختن، بله، و خب یه سری عکس هم در اومده بود، اصلا شایعه از همینجا شروع شد که یه سری عکس از هالیوود در اومده بود که مثلا یه نفر با لباس فضانوردا داره از یه استودیویی میاد بیرون که توش دکور ماه هست و مثلا همه میگفتن که ببین اینا رفتن ما اینجا فیلم برداری شده، یه جوری با کامپیوتر و جلوه های ویژه و اینا درست شده که مثلا ما فکر کنیم اینا رفتن ما، هیچکی نرفته ما. یه سری هم که این وسط میگفتن اصلا زمین تخته، ما نمیتونیم بریم ماه، شما چه جوری رفتیم ماه اینقدره. دلت نخواد. و اینی هم که میگی چکمه ها فرق میکنه، یعنی رد چکمه ها فرق میکنه، یه چیزی که من راجبش خوندم و حالا اینو دقیق نمیتونم رد یا چیزش بکنم، اما مثل اینکه یه سری چکمه طراحی شده بود برای فضانوردا برای اینکه آلودگی از داخل سفینه به روی سطح ماه که محیط کاملا ایزوله است وارد نشه، یا برعکس آلودگی از ماه توی سفینه نیاد که بیاد زمین از مثل یهو شانس نداریم که یه ویروس ورمن از اونجا میارن میزنه کل نسل بشریت رو میپکونه. یه سری کاور روی کفششون اینا میپوشیدن، یه سری مثلا اتاق عمل رفتی بیمارستان جاهای خاص میری کاور مشنبایی میکشن رو پا، یه چیزی تو اون مایه ها بوده، اینا میکشیدن رو کفششون که مثلا وقتی دارن میرن رو ماه برمیگردن در بیارن بندازن سطل آشغال. یکی از دلایلی هم که مثلا ما میگیم واقعا سفر به ماه اتفاق افتاده اینه که شما اگه با تلسکوپ‌های خیلی قوی اون موقعیتی که آپولو نشسته رو نگاه بکنید، هنوز مثلا میتونید اینجا خیلی از قسمتایی که رد پای فضانوردا اینا هست رو ببینید و اون آثار فرود از سفینه آپولو و اینا رو کامل مشاهده بکنین. اما یه دلیلی که مثلا خیلی هم میگن آقا چرا ماهو ول کرده، مثلا دارن سعی میکنن برن مریخ. یک، ماه وابسته به زمینه، اگه زمین نابود بشه ماه هم نابود میشه، یعنی ماه به خاطر جاذبه زمینه که دور زمین داره میچرخه دیگه، درسته؟ اگه زمین له بشه به هر دلیلی میره تو چیز، یعنی ماه هم از بین میره. دو، ماه جو نداره، سیاره نیست، قمره. مریخ سیاره است، جو داره. حالا درسته شاید یه کوچولو جوش با زمین فرق بکنه ولی جو داره. حالا نکته دیگه چیه که این وسط باید بهش توجه بکنی؟ هنوز انسان نرفته مریخ که مسلمون برادر من، ربات داریم میفرستیم بریم اونجا میشه زندگی کرد یا نه؟ که اگر یهو زدن زمینو پوکوندن پولدارمون پاشن برن اونجا، به من و تو فقیر بیچاره که چیزی نمیرسه، مگر اینکه مثل فیلم 2012 قاچاقی بری تو سفینه باهاشون پاشی بری بالا. یادش بخیر چی فیلمی بود، مثلا قرار بود 2012 زمین نابود بشه. نه آقای محترم، شما داری مغلطه میکنی، سفسطه میکنی. من اصلا این برنامه رو به نشانه اعتراض ترک میکنم. وایستا، میکروفون نداشتیم که خداحافظ شما. امیدوارم مدگل روم نگیره که مثلا بگه دوباره دارم مثلا در راستای ایلومیناتی حرکت میکنم که مثلا اهداف اونا رو به کرسی بشونم. نه، من چیزی که عقلم میرسه رو دارم میگم. یه سری سرچ هم خودتون بزنین کامل همه شبهاتی که راجع به سفر به ماه هست و جواباشو دانشمندا دادن. حالا دیگه قبول کردن نکردنش پای خودتون دیگه، من ضامن اون نیستم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت و ساب یادتون نره. ساب کردین یه کامنت انگلیسی هم بذارین که سابتون نپره. کلا کامنت میذارین هم انگلیسی بذارین یا با ایموجی بذارین، یه جوری بذارین که یوتیوب نپره. عجیب سیخ کرده دوباره رو ما ایرانی‌ها، مثل 3-4 سال پیش شده. یعنی کامنت میپره، ساب میپره، اصلا کامنت میذاری نوتیفش برای من میاد، میرم میبینم مثلا نیست، نمیشه جواب داد، مثلا پریده کامنته. صفحات اجتماعی منم بقیه‌اش اینستا، مینستا، تلگرام، اینا همش داخل دیسکریپشن هست. دوست داشتین میتونین اونا رو هم فالو بکنین.
نظر شما چیه؟ آیا ناسا داره ما دروغ میگه نرفتن ماه یا نه واقعا رفتن؟ یه نکته دیگه هم که این تمن اضافه بکنم، تو پروژه آپولو چند ده هزار نفر شرکت داشتن، یعنی مثلا سبزی خورد نمی‌کرده که 4 نفر بشینن، سفینه فضایی بوده، 12 هزار نفر داشتن اونجا کار میکردن. این که تو 12 هزار نفر رو یه کاری بکنی که دروغ نگن، این اطلاعات از این وسط درز نکنه، هم خودش همه چی رو داره میگه دیگه. آقا نمیشه، اگه راست نباشه نمیشه دروغ رو نگه داشت. 12 نفر بالاخره یه نفر اون وسط دهن لقی میکنه، دروغ در میومده. شاید هم یکی اون وسط دهن لقی کرد این دروغ در اومده. نظر شما چیه؟